دوستان گرامی تا شما خبر که علمدار فاؤنडेشن از گذشته چند ساله که است کوشش کرده رही है कि उन्हें हज़ारतों न सिर्फ नौजवानान मादरार हुनरमंद जोड़ करना या मुख्तलिफ चीज़ें दर शुमा उन्हें वीडियो दी वो कोशिश करते साथ साथ हमू नियाजमंद किया अस्तर मखसूसन नमूना की ज़्यादा मुतासिर अस्तर खुसूसन दौरान कोरोना वायरस मोदी की बिसारी नफरा मुतासिर शुद मखसूसन सफ़ेद पोशाक. Assalamu alaikum everyone, welcome to Voice of Hazara News. Please subscribe Voice of Hazara News and press the bell icon, turn on the notifications so that you will receive videos and updates from Voice of Hazara News. Assalamu alaikum, قوم امیدوارم جار و صحتمند و سلامت باشین. قوم آمدیم در دفتر علمدار فاوندیشن در رودکرانی و امروز از اینجا کست راشن تقسیم منه برای نیازمندایی که ما بین هزاران زندگی منه. مورم تو منیم که چند پیک راشن است و راشن صرفی کی است و چطور تقسیم میشه. مورم در تفسیر از صدر علمدار فاوندیشن از فدا حسین کاظمی صاحب پرسان منیم و شما تا آخری قدم باشین و نگفتنم نه دوستا کسایی که وایس اف هزارا نیوز بله یوتیوب سابسکرایب نکرده شما میتونید سابسکرایب کنن. دوستا ما رسیدیم ما بین دفتر علمدار فاوندیشن در رودکرانی است و اینا نه تنها راشن تقسیم مونه بلکه اینجا که کامپیوترها شما میگیرین اینجا کسا کامپیوتر کورسی سم است برای کسایی که میخواین یاد بگیرن و این راشن است که امروز تقسیم میشه برای نیازمندان. دوستا خودشون اینجا وش منین که راشن در تعداد زیاد اینجا است و امروز راشن را در ماه مبارک رمضان از طرف علمدار فاوندیشن برای نیازمنده برده توزیع میشه و شما این طرف میگیرین که ماشینای خیاطی است و ماشینای خیاطی هم در اینجا کورسی خیاطی هم است که از طرف علمدار فاوندیشن برای خواهرای از ما و شما اینجا کورس باز کرده و اونا میتونن که باین از کورس داخله گرفته بخوانن یاد بگیرن. خب ما رمسون طرف صدر علمدار فاوندیشن فدا حسین کاظمی صاحب. دوستا قد از ما موجود است صدر علمدار فاوندیشن جناب فدا حسین کاظمی صاحب و دوستای علمدار فاوندیشن. سر گفته میتونین در کدام بیسیس شما راشن تقسیم منین و راشن که شما تقسیم منین از کجا شروع کردن؟ پیش از شما لیست است یا نه نیازمند خب بخی زیاد است؟ بسم الله الرحمن الرحیم. دوستای قدر تو اول خوب بسیار تشکر از آقای دلنواز وایس اف هزارا. شما آواز ما در پورا دنیا میرسونید. دیگه دویم نگم ایه که همون شما پرسان کردید که ما نیازمند چطور خبر میشید. دوستان گرامی تا شما خبرین که علمدار فاوندیشن از گذشته چند ساله که است کوشش کرده رही है कि उन्हें हज़ारतों न सिर्फ नौजवानान मादरार हुनरमंद जोड़ करना या मुख्तलिफ चीज़ें दर शुमा उन्हें वीडियो दी वो कोशिश करते साथ साथ हमू नियाजमंद किया است मखसूसन नमूना की ज़्यादा मुतासिर است खुसूसन दौरान कोरोना वायरस मोदी की बिसारी नफरा मुतासिर शुद मखसूसन सफ़ेद पोशा नफरा आजुबात के सैलाब के माद एक किस्म बिसारी नफरा के नमूना की एक किस्म खुद मिडल क्लास में उनाम द बिसार था मादक गुर्बत रसीदक उनाम इजना शामिल इलावे जो लिस्ट में पेश में बिसार ज़्यादा است लेकिन वक्त वो मखसूस आयाम में मसलन माह मुबारक रमज़ान است तमामी शुमा दिन दूसरे रोज पेशा मो के सदर हिसाब दर्जना खाना मो राशन तकसीम करी और इन दफ़ा के सन रुई बुरी शुमा तादाद ज़्यादा मो कोशिश कर रही कि अमू मुस्तहिकीन के सैलाब मुतासिर नहीं शुदा या उना की मतलब बिसार शोहराइश माजूर वगैरह या उना की बिल्कुल बेवास्ता या खानवादा शोहदा वास्ता दजुना के मो रसीदगी बेतनी चूँकि अलमदार फाउंडेशन आज गुज़श्ता मुतरमा चंद साल कोशिश कर रही है कि मोद माशरा तरह एक बेहतरीन खदमात अंजाम भी दी मुतर तादादी मुस्तहिकीन मो बिसार ज़्यादा खबर अस्ते कि द पेज मो लिस्ट मौजूद है तादाद 500 ज़्यादा हिसाब बल्कि हज़ारा अस्ता दिगा मो कोशिश कर रही दजूरी साई पे तनी इमरोज रुई पुरिश मोया मो कोशिश कर दे कि एक रेज़ा इस तरफ के कोशिश करनी ई राशन इमरोज के अंदर इस तरफ जनाब सैयद अब्दुल्ला अस्ता कि ना इस तरफ खुदाई कदम वो इंशाल्लाह मो इमरोज इनार तखाने मुस्तहिकीन मेरसन इंशाल्लाह. خب سر بغیر از شما دسترخوان افطاری موار کردن که بله زوم کار شما جاری است درباره از دسترخوان افطاری شما چیز گفتنی دارین برای قوم؟ بالکل ما توری چینل شما که است گبرم در مؤمنین مؤمنات میرسن در قوم میرسن که در نام دسترخوان کریم اهل بیت علیه السلام مو روزانه تقریبا 1000 نفر منش کی تشریف میرن اونا افطاری و غیره اور مادرا و سیاسرا کنج میره پارسل وغیرہ میدی
او دسترخوان کریم اهل بیت هم علیه السلام وجهش این است که چونکه مو مردم در گردن خو نظر نیاز که داره اونا میده امزنا وقت ما ریکوست میکنیم که شما در تعداد این قضیات که روزانه نان میدین از یک لحظه بال خرچه است روزانه زو شما مور راشن وغیره میدی اونا باز مگمنا ما در گردن خو نظر نیاز داره برای راشن ما پیسه نمیدی برای دسترخوان میدی امزو الحمدلله پیشنا سال که ما 300 خانه را که سمجی تشریف میمد راشن وغیره میدادی این سال که تعداد 1000 شده سال دیگه ان شاء الله تعالی که تعدادش مزید زیاد میشه ان شاء الله خب سرجار باشین وقتم خوش خداحافظ